شادی چیزی نیست که بشه نگهش داشت، که بشه قفلش کرد یه جا، که بشه گفت اینجا، همین لحظه، همیشه با منه. شادی یه چیز موقته، یه لحظه است که میاد و سریع میره. مثل رد شدن از یه جنگل که نور از لای شاخه هاش میریزه روی صورتت، ولی هیچ وقت کامل بهت نمیرسه. راه میری، صدای برگا زیر پاهات، بادی که توی موهات میپیچه، حس سبکی که نمیدونی از کجا اومده. انگار دنیا یه لحظه باهات مهربون شده باشه. یه لحظه گذاشته باشه بدون فکر، بدون وزن، توی خودش گم بشی. ولی همین که بهش فکر کنی، همین که بخوای نگهش داری، محو میشه. مثل یه پرنده که تا دستتو دراز میکنی بگیریش، میپره. اینجا بین درخت‌ها روی خاک نمدار، کنار رودخونه‌ای که آروم میگذره، میفهمی که شادی هم یه جور گذر کردنه.